سلام، وقت بخیر. تو این ویدیو میخوایم در رابطه یکی از قابلیت‌های نسبتاً جدید Entity Framework صحبت بکنیم که در اون شما میتونید چند تا کلاس مجزا رو توی یه جدول قرار بدید. بریم بررسی بکنیم. ما اینجا یک انتیتی داریم به نام پرسونل که خب طبیعتاً یک جدولی میشه که این چند تا پروپرتی رو توش داره و این هم تنظیمات دیبی کانتکست هم که یه دونه دیبی ست پرسونل داره که من اینجا تنظیم کردم که مثلا لاک بندازه و این چیزا. خب طبیعتا اگر من اینو بزنم یک جدول میسازه و در واقع مقدار پرسونم و جدولم برام میسازه. اما اگر من بخوام این انتیتی رو در اصل تفکیک کنم به دو تا انتیتی مجزا ولی توی یک جدول، یعنی میخوام دیتابیس همون یک جدول باشه ولی توی کدم حالا انتیتی به هر دلیلی یا پیچیده شده یا تعداد پروپرتیاش خیلی بالاه، میخوام دو تا انتیتیش بکنم، دو تا کلاسش بکنم. برای مثال من الان این آدرس و تل و ایج رو میخوام ببرم توی یک کلاس دیگه. اینا رو کات میکنم، یک کلاس درست میکنم به اسم پرسونل دیتیل و بعد اینجا اضافهش میکنم. اینم میکنم پابلیک. حالا میخوام به Entity Framework بگم که این دوتا کلاس رو تبدیل به یک جدول بکنه. میایم توی در واقع این زیر مجموعه یا این انتیتی زیر مجموعه هم که این پرسونال دیتیله، طبیعتا باید اول پرسونال دیتیل رو اینجا بذارم دیگه. میشه پروپرتی پرسونل دیتیل به نام پرسونل دیتیل رو اینجا میذارم. خب به صورت پیشورد اگر من چیزی نگم، خب انتیتی فریمورک تشخیص میده که اینا دو تا جدولن، بعد میگه یک کلید به من بده، بعد میاد اینا رو با هم دیگه ریلیشنش رو میزنه و چیزهایی که قبلا صحبت کردیم. ولی من میخوام بگم که اینا رو یک جدول بکنه و هر موقع من پرسونل رو خواستم بیاد همه رو با هم بگیره و اون 4 تا ستون بعدی رو بریزه توی این انتیتی مجزا، بریزه توی این کلاس مجزا و بعد کل آبجکتش رو به من بده. اگر بخوایم از راه دیتا آنوتیشن بریم، یعنی از طریق اتریبیوت ها بریم، میریم توی کلاس زیر مجموعمون یه اتریبیوتی داره به نام ound. اینو که بزنیم انتیتی فریمورک در واقع تشخیص میده که این دوتا در اصل با هم هستن و توی یک جدول قرارشون میده. یا این کارو میکنیم اگر بخواین از راه فلوئنت API برید، باید برید توی آن مدل کریشنتون، اینجا انتیتی پدر یا بالا سری رو صدا بکنید، انتیتی یعنی پرسونل، و بعدش ببینید عنوان داره، یعنی یه انتیتی تکی رو بهش میدید. اینجا میگید چی باشه. حالا این راهش رو دیگه خودتون بدید، یا از راه فلوئنت API یا از راه دیتا آنوتیشن. الان من اگه این کار رو انجام بدم، ببینید اینجا اگه میگریشن رو بزنم، ببینید چیزی که درست میکنه فقط یک جدوله با ستونها تا اینجا برای انتیتی پرسونلمه. از اینجا به بعد هم 3 تا جدول دیگه درست میکنه که اولش اسم کلاسمه پرسونال دیتیل و بعدش مقدار پروپرتی زیر مجموعش. الان من اینا یه آپدیت میزنم که بریم توی دیتابیس هم ببینیمش. خب بریم توی دیتابیس، من یک رفرش بزنم. این دیتابیس هم اینم یه رفرش بزنم. خب ببینید اینجا این جدول پرسونلم، ببینید اینجا یک جدول درست کرده، منتها ستونهاش اومده بر اساس اون کلاس ها برنامه‌ریزی کرده. خب طبیعتا منم توی برنامه هر موقع پرسونل بگیرم با هم این انتیتی پرسونال دیتیل هم برام میگیره و پر میکنه. خسته نباشید تا ویدیو بعدی. خدا نگهدار.